سوال بعدی رو ببینیم. میگه در شکل زیر مقدار x را به دست آورید. خب خیلی راحته، فقط شاید حل معادلش کمی اذیتمون کنه. معلومه AM به MB مثل AN میمونه به چی بچه ها؟ NC. خب AM رو داریم چند بچه ها؟ x به x به علاوه 7 مثل AN که x منهای 3 هستش به x به علاوه 1. طرف این وسطی میکنم میشه x در x به علاوه 1 مساوی با x به علاوه 7 در x منهای 3. خب میشه x2 به علاوه x مساوی میشه با x2 به علاوه 4x منهای چی؟ 21. x2 ها که با هم میرن، 4x رو اگر بیارم اینور میشه منهای 3x مساوی با منهای 21 و از اینجا مقدار x به دست میاد چند؟ 7. و خدمتتون عرض کنم که آخرین سوالمون میگه در شکل زیر DE موازی FE، یعنی این دوتا با هم موازی هن. و خدمتتون عرض کنم که FE هم موازی CB هستش، یعنی این دوتا هم با هم دیگه چی؟ موازی هن. میگه ثابت کنید AD به DF مثل AF به FC میمونه. ببینید بچه ها، من اگر بیام توی این مثلثه یک بار قضیه تالس رو بنویسم، میتونم بگم AD به DF مثل AI میمونه به EB. اگرم یک بار بیایم توی این مثلث گنده از موازی بودن این دوتا کمک بگیریم، خب میتونیم بنویسیم بچه ها AF به FC مثل AI میمونه به EB. اگر دقت کنید سمت راست هر دوتا تناسب با هم برابرن، پس سمت چپشون هم با هم دیگه برابر میشه، یعنی AD به DF مثل AF به FC میمونه. همون چیزیه که سوال از ما میخواد. خب بریم سراغ روابط طولی در مثلث قائم الزاویه. بچه ها ببینید، اگر ما یک مثلث قائم الزاویه داشته باشیم، ارتفاع وارد بر وتر رو رسم کنیم، این تیکه x این تیکه y اینجا b باشه، اینجا c و وترمون a باشه، این روابط برقراره. ببینید h2 مساوی با xy، b2 مساوی با x ضرب در a است، c2 مساوی با y ضرب در a است. ما میدونیم رابطه فیثاغورس برقراره، یعنی A2 مساوی با B2 به علاوه C2. برای رسیدن به این رابطه کافی این دوتا رو با هم دیگه جمع کنیم. اینا روابط معروفی هن که اینجا ما باهاش در واقع سر و کار داریم. یه رابطه دیگه هم هست که در واقع اگر بخوایم H رو باید 3 تا زل رو داشته باشیم، H رو به دست بیاریم، کافی مساحت رو از دو تا دیدگاه حساب کنیم. یه بار میشه 1/2 B ضرب در C، یه بار میشه 1/2 A ضرب در H. که از این 1/2 رو ساده کنیم H به دست میاد به 3 A. درست شد. الان تو این سوال نگاه کنید، میگه در مثلث قائم الزاویه ارتفاع وارد بر وتر آن را به دو پاره خط به نسبت 2 و 5 تقسیم کرده. پس من یک مثلث قائم الزاویه دارم، ارتفاع وارد بر وتر رو که میکشم اینجا 2 کاست، اینجا چیه؟ 5 کاست. اگر طول ارتفاع 2 رادیکال 10 باشه، این 2 رادیکال 10 هستش، میگه طول اضلاع مثلث رو به دست بیارید. خب بچه‌ها ببینید، ما داریم 2 رادیکال 10 به توان 2 میشه 2k ضرب در چی؟ 5k. خب اینو اگر به توان 2 برسونیم میشه 4 تا 10 تا، اونورم میشه بچه‌ها 10 تا k2. پس واضح است دیگه k2 برابر 4، پس k میشه چند بچه‌ها؟ 2. یعنی اندازه این هستش 4، اندازه این هم هستش چند بچه‌ها؟ 10. حالا برای به دست آوردن این اضلاع، یعنی B و C، شما میتونید هم بیاید توی این مثلث‌ها فیثاغورس بزنید، هم میتونید بچه‌ها از رابطه طولی برید، یعنی بگیم B2 مساوی میشه با 4 ضرب در 14. پس از اینجا B به دست میاد بچه‌ها رادیکال 56 و C2 مساوی میشه با 10 ضرب در 14. پس از اینجا C به دست میاد رادیکال 140. درست شد. و آمون هم که وترمون هم که واضح است برابر چند؟ 14. بریم سوال بعدی رو ببینیم. میگه در مثلث قائم الزاویه زیر طول AB HC و AH رو به دست بیارید. بچه‌ها ببینید، خدمتتون عرض کنم من اگر اینجا رو x بگیرم، خب میگم 5 به توان 2 مثل x میمونه در x به علاوه 4 رادیکال 5. خب اینجا اگر من x رو به دست بیارم میشه x2 به علاوه 4 رادیکال 5 x منهای 25 مساوی با 0. از روش دلتا میرم، دلتا میشه B2، یعنی میشه 16 5 تا
80 منهای 4 آسی میشه به علاوه 100 که برابر میشه با چی؟ 180. پس ایکسمون میشه منهای ب یعنی منهای 4 رادیکال 5 به علاوه رادیکال 180. دیگه منهاشو نمی‌نویسم چون غیر قابل قبول میشه. تقسیم بر 2. بچه‌ها رادیکال 180 در واقع بچه‌ها 5 تا 36 تاست که 36 بیاد بیرون میشه 6 رادیکال 5 با این میشه 2 رادیکال 5 دوم میشه رادیکال 5. یعنی بچه‌ها اندازه اینجا رادیکال 5. درست شد. حالا ببینید از ما چی رو میخواد؟ AH هم میخواد. AH2 مساوی میشه با 4 رادیکال 5 ضرب در رادیکال 5 یعنی AH2 برابر 20 میشه. پس AH میشه بچه‌ها رادیکال 20 یا 2 رادیکال 5. و چیز دیگری که از شما میخواست آبه هستش که آبه به توان 2 برابر 4 رادیکال 5 ضرب در طول وتر که 5 رادیکال 5 میشه. خدمتتون عرض کنم که اینجا اگر ضرباشو انجام بدیم میشه 100. پس آبه برابر چنده بچه‌ها؟ 10 هستش. بریم سوال بعدی رو ببینیم. میگه در مثلث قائم الزاویه ABC که A90 AB 6 و AC 8 اینجا C اینجا هم که B از ما خواسته که ارتفاع AH و میانه رو رسم کنیم. این ارتفاع AH این هم که میانه چیه؟ AM. از ما خواسته طول MH رو براش به دست بیاریم. بچه وقتی اینجا 6 اینجا 8 وقتی فیثاغورس میزنیم طول وتر میشه چی؟ 10. اصلا 3 4 5 و هر مضربی از اون اعداد چی ان؟ فیثاغورسی. میانه وارد بر وتر نصف وتره یعنی اینجا 5 از اینجا تا اینجا هم چنده؟ 5. اگر من بتونم این BH رو حساب کنم تمومه. میگم 6 به توان 2 مثل BH میمونه ضرب در چی بچه‌ها؟ طول وتر. پس از اینجا BH مون به دست میاد 36 دهم یا 3.6 دهم. ببینید بچه‌ها BM 5 BH 3.6 دهمه. پس MH برابر میشه با 5 منهای 3.6 دهم برابرش هم میشه بچه‌ها 1.6